یه سریال جدید اومده که ترکیبی از ژانرهای جاسوسی، کمدی و درام که اتفاقاً یکی از نقاط قوتش همین ترکیب خوب و بالانس بین این ژانرهاست. کبوترهای سیاه توی 6 قسمت برای ما یه لحظاتی رو میکنن که توی بعضی‌هاش به شدت هیجانی میشیم، تو بعضی‌های دیگه از ته دل میخندیم و لحظاتی خلق میکنه که توی اون به یکی از مسائل مهم زندگیمون به فکر فرو میریم. توی این ویدیو میخوام سریال بلک داوز رو بدون اسپویل معرفی کنم و بگم ارزش تماشا داره یا نه. سلام، امیدوارم حالتون خیلی خوب باشه. به کانال سینمازیز خیلی خوش اومدید. توی این ماه 3 تا سریال منتشر شدن که هر سه فضای مشابهی دارن. یکی سریال روز شغال که به پایان رسید و درباره یه قاتل مزدبگیر بود که درگیر یه پروژه سنگین میشه تا با پولش بتونه این کار رو ول کنه و به زندگی شخصی و خانوادگیش سر و سامون بده و به نوعی از این زندگی مخفیانه خلاص بشه. یکی دیگه هم سریال دی ایجنسی هستش که درباره یه مأمور اطلاعاتی به اسم مارشنه که میخواد از خلال حل کردن یکی از پرونده‌های امنیتی بین المللی زندگی عاطفی خودش رو هم به یه سرانجام خوب برسونه. حالا هم سریال کبوتران سیاه که یه سریال در مورد یه زن حدود 40 سال هستش به اسم هلن وب که زن وزیر دفاع بریتانیاست و 2 تا دوقلو داره. چند دقیقه اول سریال فکر میکنیم با یه زن خونه‌دار ساده طرفیم که حالا یک رابطه عاشقانه بیرون از ازدواج هم داره، اما بعد حدود 10 دقیقه متوجه میشیم این خانم عضو یه انجمن مخفی هستش به اسم کبوتران سیاه که کار خرید و فروش اطلاعات میکنن. اینجا هم هلن میخواد کاری کنه که این هویت مخفیش به زندگی خانوادگیش و به دوستاش آسیب نرسونه. برای همینه که گفتم شبیه اون 2 تا سریال هست که اخیراً منتشر شدن. هلن با یه قاتل مزدبگیر به اسم سم یه دوستی عمیق داره و این آقای سم یکی از نقاط قوت اصلی این سریال به حساب میاد. سریال توی وضعیت شروع میشه که سم برای 7 سال نبوده و ما توی 4 قسمت اول فلشبک های جذابی میبینیم از گذشته اونا که چطور به اینجا رسیده. این پرش های به گذشته ریتم روایت سریال رو خیلی خوب تنظیم نگه میدارن و اطلاعاتی که از شخصیت ها و شکل گرفتن رابطه‌شون به ما میده هم تا حد زیادی به جذابیت سریال اضافه میکنن. من درباره 2 تا سریال یعنی سریال ایجنسی و روز شغال توی کانال قبلا حرف زدم، لینکش رو اینجا میگذارم، میتونید برید تماشا بکنید تا بهتر به شباهت‌های بین این 2 تا سریال پی ببرین. حالا توی بخش بعدی میخوام بگم نظر منتقدهای سرشناس راجع به این سریال چی بوده. سایت ولچر گفته توی این سریال ژانرهای جاسوسی، درام و کمدی خیلی خوب با هم ترکیب شدن. بعد گفته شخصیت پردازی هم خیلی قوی‌ان و سریال خیلی خوب تونسته جهان پیرامون کاراکتر اصلی رو به شکل داینامیکی بسازه و به دیالوگ هم اشاره کرده که دیالوگ نویسی تو این سریال خیلی قویه. سایت مجله گاردین هم به بازی خوب بازیگر نقش سم اشاره کرده. گفته شخصیت پردازی این کاراکترم طوریه که خیلی از کلیشه ها رو میشکنه و بازیگرش یعنی ویشا خیلی خوب از پس این کار بر اومده. بخش بعدی میخوام چه کار کنم؟ میخوام بگم که این سریال رو باید از چه منظری ببینیم. یه نکته وجود داره که برای فهم بهتر سریال لازمه و توی زندگی روزمره هم خیلی بهش احتیاج داریم. قبل اینکه وارد بخش بعدی بشیم باید بگم توی این کانال من فیلم و سریال ها رو از منظری بررسی میکنم که بهمون کمک کنن جهانی رو که توش زندگی میکنیم بهتر درک کنیم. فیلم ها امروز یکی از رسانه‌های مهم اندیشیدن هستن و چون دارن به جهان ما شکل میدن، فهم این فیلم ها از این منظر به درک زندگی امروز کمک زیادی میکنه. پس میتونین کانال رو سابسکرایب کنین که به ویدیوهای بعدی و قبلی دسترسی داشته باشین. هلن وب یه هویت مخفی داره مثل خیلی از جاسوس‌ها و مأمورهای امنیتی، اما اون احساس میکنه کم کم بین این هویت مخفیش و هویت خانوادگی و واقعیش داره شکاف ایجاد میشه.
اینجا میخوام بگم که این مسئله فقط مخصوص جاسوس ها و مأمورهای مخفی نیست. همه ما با مسئله هویت دست و پنجه نرم میکنیم. ما به ندرت احساس میکنیم که هویت یک پارچه‌ای داریم. نه، این اتفاق زیاد نمیفته، چون روابط ما، کار ما، مسئولیت‌های اجتماعی ما و ارتباط ما با امور اخلاقی و معنوی و خیلی چیزای دیگه از ما وجودهای چند پاره‌ای میسازه که سعی میکنیم بین اونها تعادل و یک پارچگی رو برقرار کنیم. خب پس این یه مسئله عمومیه. هلن یه خاطراتی داره که چندین بار در طول سریال از ذهنش میگذرن و سریال اونها رو به ما مدام نشون میده، اما هر بار هلن برداشت متفاوتی از اون خاطره یا اون گفته از جیسون داره. اون وسواس پیدا کرده که توی این همه تظاهر و هویت‌های ساختگی آیا اون عشق که به جیسون داشته واقعی بوده یا نه، اون هم ساختگیه. خب اینجا مسئله سر یه تقابل مهمه، تقابل بین ذهن ما و واقعیت. ما به واقعیت از طریق ذهنمون دسترسی داریم، پس ذهن برای ما انسان‌ها از واقعیت مهمتره، اما ذهن نیاز داره با واقعیت در ارتباط مدام باشه، چون اگه تعادل بین این دوتا از بین بره ذهن توی خودش اسیر میشه. مثل تعصب که یکی از نمونه‌های قطع شدن ارتباط با واقعیته. ذهن روی یک چیزی اصرار داره و هرچی واقعیت میگه قضیه طور دیگه‌ایه، ذهن آدم متعصب اون رو انکار میکنه. کمالگرایی هم همینطوره، یعنی ذهن کمالگرا به این واقعیت توجه نمیکنه که آدم‌ها یا چیزها کامل نیستن و همچنان دنبال نسخه بی عیب و نقصی از آدم‌ها و چیزهاست. ما نیاز داریم بازتابی از اون چه که فکر یا احساس میکنیم توی عالم بیرون، یعنی همون واقعیت ببینیم. اگر ذهنمون یه خواسته در ما ایجاد میکنه و ما رو به تلاش برای رسیدن به اون خواسته وامی داره، نیاز داریم که نتیجه این تلاش‌ها رو ببینیم. حالا مسئله هویت هم همینه. ما درباره خودمون یه ذهنیت کلی داریم و باید اون رو توی واقعیت بیرونی هم بازتاب بدیم. هلن وب توی این سریال میخواد بفهمه که هویت اصلیش مادر دو بچه است که خیلی اونها رو دوست داره، یا نه هویت اصلیش یه مأمور مخفیه که توی چاقو انداختن و تیراندازی و دعوای تن به تن خیلی هم استاده. من نمیگم هلن توی این دوگانگی هویت که بهش دوچار شده به چی میرسه، چون نمیخوام چیزی رو اسپویل کنم، اما همین که این زاویه رو برای تماشای سریال داشته باشیم باعث میشه از اون لذت ببریم. مسئله مهمی که توی هویت وجود داره اینه که اگر ما به واقعیت توجه داشته باشیم و ببینیم چه تأثیری در عالم بیرون داریم و چه چیزهایی ما رو دل مشغول خودشون میکنن و چه استعدادهایی میتونیم در عالم واقعی از خودمون بروز بدیم، بخش زیادی از این تقابل بین ذهن و واقعیت توی مسئله هویت برداشته میشه. به نظر من انگلیسی ها توی کمدی خیلی جذاب و موفقن. یه جنسی داره کمدی هاشون که مخصوص خودشونه. کمدی ها اکثرا کمدی موقعیتن و دیالوگ ها هم توی این قضیه خیلی نقش ایفا میکنن. دیالوگ هایی که مسخره بازی نیست، بلکه در تضاد با اون موقعیتی که توش قرار گرفتن هستن و این باعث میشه یک جنس کمدی جذاب بسازه که من خودم یکی از طرفدارهاشم. انگلیسی ها توی اکشن و جاسوسی هم همینطوری هن. سبک خاص خودشون رو دارن و این سریال توی هر دوی اینها به نظر من چیزی برای گفتن داره. این سریال توی شخصیت پردازی هم انصافاً خیلی خوبه. حرفی واسه گفتن داره، از کلیشه ها مشخصا فاصله گرفته، مخصوصا کاراکتر سم که یک قاتل مزبگیر گی هم هست و دوتا کاراکتری که این باشون همراه میشه اون دوتا هم قاتل های حرفه‌ای هن. روابط و مناسبات اینها خیلی جذاب، بامزه و پرکششه. برای همین به نظرم این سریال 6 قسمتی ارزش تماشا داره، هم ما رو درگیر میکنه، هم فانه و هم برامون هیجان خلق میکنه. پس میتونم با جرأت تماشاش رو به شما توصیه بکنم، ضمن اینکه خیلی هم طولانی نیستش که بخوایم احساس زیان بکنیم از اینکه وقت گذاشتیم پاش. اگر هم سریال رو دیدین ممنون میشم نظرتون رو با من در میون بگذارین. دمتون گرم که کانال سینمازیست رو دنبال میکنین، واقعا باعث افتخار منه. تا ویدیوهای بعد، خداحافظ.